نمی‌کنی دیگه وقتش رسیده استقلال مالی داشته باشی، بسته دیگه هی دست دراز نکنی، خودت بتونی پول در بیاری؟ سرمایه نداری؟ نه اشکال نداره، بهت میگم چجوری بدون سرمایه پول در بیاری. بچه کوچیک داری یا اصلا دوست داری تو فضای خونه راحت بشینی لم بدی پول در بیاری؟ اینم بهت میگم. ببین تو باید از فضای مجازی استفاده کنی. بدت میاد جلو دوربین نمیخوای بیای یا سختته تولید محتوا نمیتونی بکنی، الان یه عالمه راهکار بهت میدم. تا آخر این ویدیو کلا دیدت نسبت به پول درآوردن و واسه کسی کار کردن و اینکه خیلی سخت پول به دست میاد کلا دیدت عوض میشه. اول از همه بهت بگم تو حتما یه هنری داری، نگونم. هر کسی بالاخره یه چیزی بلده. بلدم نیستی، هر چیزی که دوست داری میتونی یه دقیقه تو یوتیوب سرچ کنی، آموزشش رو به صورت رایگان ببینی. پس هنرتو میخوام رو کنی. شمعسازی بلدی، زیورآلات بلدی درست کنی، بافندگی بلدی، هنرتو رو کن. هر چی بلدی درست کن، توی پیج اینستاگرام بذار و به فروش برسون. ببین تو اگه یه مغازه یا یه فروشگاه داشته باشی در طول روز چند نفر میان؟ تو باید یه پولی برای پیش مغازه بدی یا یه مغازه داشته باشی از خودت، اجاره مغازه بدی، پول جواز بدی، شارژ اونجا رو بدی، کلی هزینه واسه ویترین بکنی. خود چه کاریه؟ تو چیزی که بلدی رو درست کن، ازش عکس بگیر، تولید محتوا کن، به فروش برسون. مثلا مهمترین نکته اینه که مردم از صبح تا شب اینستاگرام دستشون رو دارن نگاه میکنن، ولی تو اگه یه مغازه بزنی شاید روزی 20 نفر 30 نفرم نیاد تو مغازه تو، اما تو اینستاگرام تو چه حجم زیادی از مردم میتونی داشته باشی برای اینکه جنس خودتو بهشون بفروشی. پس هر هنری که داری انجامش بده، ازشون عکس و فیلم بگیر، بذار تو اینستاگرام یا توی یوتیوب، فروش برسون. مورد بعدی اینه که پکیجای آنلاین آموزشی درست کنی. ببین یکی از بیشترین درآمدها توی اینستاگرام، حالا هی میگم اینستاگرام به خاطر که تو اینستاگرام این قضیه خیلی بیشتر از یوتیوب جا افتاده، ولی همه این چیزایی که میگم تو یوتیوب هم میتونی انجام بدی. یکی از بیشترین چیزایی که خیلی درآمد خوبی داره پکیجای آموزشیه. یعنی هر چیزی آموزش میشه داد. شاید باورتون نشه یک شخصی سرایدار بود، اومد پکیج آموزشی سرایداری رو درست کرد و خب کسایی که سرایدار بودن خریدن و استفاده کردن. شاید تعجب کنی ولی همینم آموزش داره. هر چیزی رو تو میتونی آموزش بدی. میتونی ترفندهای خونه داری رو آموزش بدی، شغلت مثل من دکوراسیونه، میتونی پکیج آموزشی دکوراسیون داشته باشی. بومریس درست میکنی، میتونی بومریس و مکرومه رو آموزش بدی. آشپزی رو میتونی آموزش بدی، شیرینی پزی، خیاطی، ترفندهای بچه داری، روانشناسی، میتونی بیای دوره های روانشناسی بذاری. زبانت خوبه، معلم زبانی، میتونی بیای زبان آموزش بدی. فقط سعی کن که با یه سبک جدیدی بیای این کار انجام بدی. دیگه دوره جدی آموزش دادن و کلمات قلمبه سلمبه گفتن واقعا گذشته. پس تو سعی کن که خیلی راحت با زبون خیلی ساده، جوری که یه بچه کوچیکم بشینه حرفاتو گوش بده متوجه بشه، اونجوری آموزش بده. تو میتونی دوره های آموزشی تو توی کانال تلگرام بارگذاری کنی، توی سایت بارگذاری کنی یا تو همون اینستاگرام توی پیج خصوصی آپلود کنی و هر کسی که هزینه دوره رو پرداخت میکنه وارد اونجا بشه و استفاده بکنه. ببین این کار اگه واقعا حرفه‌ای هستی انجام بده و چیزی که بلد نیستی الکی نرو 4 تا مقاله راجبش بخون بیا آموزش بده، کلا خودتو زیر سوال ببر. تو واقعا باید تخصص داشته باشی تو اون زمینه. مثلا منی که پکیج آموزشی مشاور دکوراسیون داخلی شو رو آماده سازی کردم و به فروش رسوندم، چندین ساله که فقط تخصصم تو دکوراسیون داخلیه. پس تو هم باید واقعا تخصص داشته باشی، وگرنه نمیتونی بفروشی و حتی به چند نفرم اگر بتونی بفروشی اونا راضی نباشن هم به تو رضایت نمیدن هم حس بد میگیری. ببین پکیجای آموزشی دیگه الان پکیجای خوب درست درمون زیر 5 تومن نیستش دیگه. تو در ما فقط 10 نفرم پکیج آموزشی تو بفروشی میشه 50 تومن، به شرطی که حرفی برای گفتن داشته باشی و تخصص داشته باشی. ویدیوهایی هم که آماده میکنی از خودت با کیفیت باشه. هیچی، کافیه یه رینگ لایت داشته باشی، یه گوشی، یه میکروفون، بشینی و صحبت کنی و چیزایی که میخوای آموزش بدی. شغل بعدی اینه که آشپز حرفه‌ای اینستاگرام شو. بچه‌ها خیلی طرفدار داره آشپزی تو اینستاگرام. من خودم هم پیجای اینستاگرامی رو
دنبال میکنم که آموزش آشپزی رو میدن. البته تو باید محتوا جوری باشه که انقدر ویو بالا بخوره که هر دفعه برای تو مخاطب جذب کنه و بتونی به فروش برسونی محصولاتتو. پس سعی کن ویدیوهای با کیفیت درست کنی و محصولاتتو به فروش برسونی. مثلا میتونی فینگر فود درست کنی، میتونی غذاهای خونگی خیلی خوب برای کسایی که سر کار میرن وقت نمیکنن غذا بپزن، دلشون میخواد غذای خونگی بخورن، یا اینکه مهمونی دارن، تولد دارن، کل غذاها رو به شما سفارش بدن. اینجوری شما مشتریات رو اول از نزدیکای خودت پیدا میکنی، بعد کم کم اسمت میپیچه و کسای دیگه ازت خرید میکنن. میتونی بلاگر بشی، محتوا درست کنی در مورد روزمرگی. یه سریا خیلی داستانگوییشون خوبه، میتونن بلاگر بشن، در طول روز از روزمرگیشون استوری بذارن، ویدیو بسازن، پستای خوب بسازن و اینجوری مخاطبا رو به خودشون نزدیکتر کنن. مخاطبا هم که بهتون نزدیک بشن، یه رابطه احساسی خوبی بین شما به وجود میاد و هر روز جامعه مخاطبای شما بزرگتر میشه و شما میتونی از طریق تبلیغات کسب درآمد کنی. تبلیغات هم دیگه زیر 1 تومن 2 تومن نداریم ما. حتی کسایی هستن که بالای 200-300 میلیون تبلیغات دارن میگیرن. البته من اصلا موافق این قضیه نیستم که اینقدر آدم هزینه زیاد بابت تبلیغات بگیره، ولی در کل وقتی پیجتو بزرگ بشه میتونی درآمد خیلی خوبی داشته باشی. خلاصه که فقط با تولید محتوا، بازم توی خونه خودت، بازم بدون هیچ سرمایه‌ای میتونی کسب درآمد کنی. فقط نیاز به صبر کردن داره، یعنی یه تایمی باید اجازه بدی تا پیجت رشد کنه. مهمترین نکته اینه که خلاق باشی، یعنی کارایی بکنی که بقیه انجام نمیدن. گزینه بعدی این که بیای تو یوتیوب فعالیت کنی، ولاگای روزمرگی بسازی، آموزش بدی، پادکست‌های جذاب بسازی. بعد از اینی که چنلت مانیتایز بشه، هم از یوتیوب میتونی یه مبلغ قابل توجهی هر ماه بگیری، همین که میتونی اسپانسر بشی یا تبلیغات خیلی از محصولات رو انجام بدی و از طریق تبلیغات هم کسب درآمد کنی. یادتون باشه وقتی شما تو یوتیوب بازدیداتون میره بالا، چنلتون بزرگ میشه، در ازای تبلیغاتی که روی ویدیو شما میاد، یوتیوب به شما مبلغی رو پرداخت میکنه. این مبلغ هم که به دلار خیلی برای ما ایرانی‌ها مناسبه. پس این شغلم شد بدون سرمایه. فقط یه گوشی میخوای، یه رینگ لایت با یه دونه میکروفون. گزینه بعدی این که مشاور آنلاین بشی. مثل من مشاور دکوراسیون داخلی ام و تا به امروز یک عالمه درآمدهای خوب از مشاوره دادن درآوردم. چجوری؟ مثلا کسی که میخواد خونه‌شو تغییر بده، میخواد وسیله جدید بخره، جهیزیه بخره، بازسازی کنه، میاد 1 ساعت از من مشاوره آنلاین میگیره. حالا من مشاوره آنلاین رو توی واتساپ بهش میدم، تو تلگرام بهش میدم و بهش میگم که دقیقاً چی کار بکنه. خیلی راحت فیلم خونه‌شو میفرسته و من راهنماییش میکنم. تو هم ببین تخصصت چیه. اگه روانشناسی میتونی مشاوره خانواده بدی، میتونی مشاوره کودک بدی. اگه تو کسب و کار خیلی خوب هستی میتونی مشاوره کسب و کار بدی و خیلی چیزای دیگه. حالا این افراد از کجا بیاری؟ تو وقتی خودتو متخصص نشون بدی و تخصصتو رو کنی، این اشخاص میان و بهت اعتماد میکنن. تا وقتی که هیچ کار خاصی انجام نمیدی، فقط فک و فامیل میدونن که تو چه کارایی بلدی. تازه اونا هم نمیان به تو مراجعه کنن به خاطر که نمیبینن که تو فعال هستی. میتونی تو اینستاگرام ویدیوهای آموزشی بذاری، تو یوتیوب ویدیو آموزشی بذاری یا یه سایت خوب بسازی، رو سئوش کار کنی. برای اینکه مشاوره بگیری، سعی کن مشاوره های اولت رو رایگان بگیری، رضایتاش نمایش بذاری. اینجوری کم کم مشتریات زیاد میشن. کار بعدی که تو دوباره بدون سرمایه میتونی بکنی این که آموزش آنلاین بدی. مثلا تو نقاشی بلدی، تو زبان بلدی، بیا آموزش آنلاین بده. چجوری؟ دانشجو یا هنرجو که جذب کردی میتونی از طریق ویدیو کال بهش آموزش بدی. چند سال پیش یه خانومی بود که زبان آموزش میداد، الان خدا رو شکر پیجش خیلی بزرگ شده. خود من رفتم شاگردش شدم و ازش زبان یاد گرفتم. 2-3 روز در هفته رو مشخص میکرد، ویدیو کال میدادیم و به من زبان آموزش میداد به صورت خصوصی. اینجوری هم تو خونه خودش بود، راحت بود، تو دفتر کار خودش بود، همین که کارش دست خودش بود، تایم دست خودش بود و خیلی راحت از یه گوشی کسب درآمد میکرد. کار بدون سرمایه بعدی اینه که تو طراح گرافیک بشی، کارت ویزیت طراحی کنی یا پوسترهای تبلیغاتی طراحی کنی. تو اگر گرافیک خونده باشی یا فتوشاپ و اینجور نرم افزارا رو بلد باشی، خیلی راحت از طریق فضای مجازی میتونی مشتری بگیری و کسب درآمد کنی. شغل جذاب بعدی این که بزنی تو کار ادویه‌جات و سبزی خشک و
ترشی و اینجور داستانا که خیلی این روزا طرفدار داره، مثلا پیاز سرخ کرده، سیر سرخ کرده، چون الان خانم‌ها اکثرا کار میکنن یا بچه کوچیک دارن وقت ندارن که این کارا رو انجام بدن. فقط تو این تولید محتوا باید نشون بدی که چقدر مرتب و منظمی و تمیز بودن رو نشون بدی. چند وقت پیش یه خانمی به من پیام داد، یه عالمه ادویه میخواست برای من بفرسته که در ازاش من براش تبلیغات انجام بدم توی پیج اینستاگرامم. وقتی که ادویه‌اشو فرستاد انقدر طعم و بو خاصی داشت و غذاهای من انقدر خوشمزه شد که من جدا از اون تبلیغی که براش گذاشتم به تمام اطرافیانم گفتم که حتما از این خانم ادویه بگیرید. خانم مشهدی بود و واقعا ادویه‌اش خاص بود. جدا از ادویه‌ها یه عالمه دمنوش و چیزای دیگه هم داشت که خیلی منو جذب کرد. مثلا ادویه‌های ترکیبی داشت، ادویه برای سیب زمینی داشت، برای قیمه داشت، برای جوجه کباب داشت. تو دیگه برای جوجه کباب احتیاج نبود 3 ساعت خودت مواد بزنی، همینو که میریختی کافی بود. البته ادویه یه سرمایه خیلی خیلی کم و اندکی میخواد و ما الان بخوایم یه مغازه بزنیم، یه کسب و کار جدید را بندازیم، اینا که میگم خیلی ناچیزن. شغل بعدی اینه که تو اگه خیاطی میتونی هم خیاطی آموزش بدی، هم مشتری خیاطی بگیری، اینجوری که اندازه هاشون رو برات بفرستن، تو براشون لباسی که دوست دارن رو بدوزی و براشون با پست ارسال بکنی. خیاطی البته خیلی طرفدار داره برای آموزش. خود من اصلا علاقه ندارم به خیاطی، هیچ وقت سمتش نرفتم، ولی میدونم که دخترها خیلی خیاطی دوستن واسه خودشون لباسایی که خوششون میاد و بدوزن. و البته تو اگر خودتو متخصص نشون بدی، یه الگوهای خاص بهشون آموزش بدی و نشون بدی که چقدر لباسات تنخورش خوبه، بهت اعتماد میکنن. پس مهمترین کار توی تولید محتوا تو دنیای مجازی اعتماد سازیه. تو فقط رو بحث اعتماد سازی و تولید محتوای حرفه‌ای و با کیفیت باید زوم کنی و در کنارش خلاقیت هم باید داشته باشی. شغل جذاب بعدی که دوباره فقط به یه گوشی و اینترنت نیاز داره که هممون داریم، یعنی الان اگه این ویدیو رو داری میبینی حتما یه گوشی داری دیگه، حالا شاید بعضیا با لپتاپ ببینن، ولی اینه که ادمینیه. تو میتونی به پیجایی که بزرگن یا به پیجایی که دارن رشد میکنن پیام بدی و بگی من میخوام ادمینتون بشم و درآمدش هم خیلی خوبه. شما فقط جواب کامنت ها رو میدی، جواب دایرکت ها رو میدی و همه چی خیلی راحت به شما آموزش میدن و شما اگر خودتو یک فرد امین و مورد اعتماد نشون بدی قطعا بهتون اعتماد میکنن و پیجشون رو به شما میسپارن. و تو همین چنل های یوتیوب هم وقتی میبینی یه چنلی در حال رشده، مطمئن باشی که وقت نمیکنه که خودش جواب کامنت ها رو بده یا جواب ایمیل ها رو بده. تو به اونها هم میتونی پیشنهاد بدی، بهشون ایمیل بزنی، یه شغل خیلی خوب و راحت داشته باشه. حتی میتونی ادمین 2-3 تا پیج چنل بشی. پیشنهاد بعدیم بهت اینه که بیای طراحی کاور بکنی. ببین کاورای توی اینستاگرام یا توی یوتیوب یا ادیت های ویدیوهای یوتیوب و اینستاگرام کار خیلی زمان بریه برای ماها که تولید محتوا میکنیم و واقعا وقت نداریم اکثرمون. یعنی اگر بخوایم زوم کنیم رو ادیت و واقعا اگر ادیت حرفه‌ای بخوایم بزنیم نمیرسیم خودمون. قطعا به اشخاصی نیاز داریم که کارشون خوبه، کیفیت کارشون عالیه و میتونن ادیت کنن و واقعا بلدن. چجوری میخوای یاد بگیری؟ تو قشنگ میتونی بیای تو همین یوتیوب سرچ کنی، آموزش پریمیر رو یاد بگیری. یه آموزش نرم افزاری که ادیت میکنه رو حالا با این شات هم تو گوشی میتونی ادیت کنی، ولی بهتره که بیا با کامپیوتر این کارو کنی. این سرمایه‌اش فقط یه کامپیوتره و یه گوشی که قطعاً کمکت میکنه به درآمد خوب برسی، به شرطی که واقعا حرفه‌ای بشی تو این زمینه. پیشنهاد بعدیم بهت سناریو نویسیه. ببین الان خیلی از افراد از طریق فضای مجازی دارن کسب درآمد میکنن، واقعا وقت ندارن، همونطور که بهت گفتم وقت نمیکنن ادیت کنن. خود تو سناریو هم میتونی کمکشون کنی، براشون سناریو بنویسی، سناریوهای خلاقانه. احتیاج نیست خودت زیاد فکر کنی، از هوش مصنوعی میتونی استفاده کنی برای سناریو نویسی و خیلی راحت کسب درآمد کنی. این دیگه واقعا احتیاج به هیچ سرمایه‌ای اینایی که میگم نداره. شماره بعدی بازاریابیه که حالا هم میتونی به صورت فیزیکی این کارو کنی اگه برات مهم نیست که از خونه بری بیرون یا نه. اگه نه میتونی تو فضای مجازی براشون بازاریابی کنی. مثلا یه نفر مبل فروشه یا یک نفر اکسسوری میفروشه، فرش میفروشه، حالا من تو دکوراسیونم فقط فکر اینا، یا لوازم آرایش تو میتونی بازاریابی کنی، واسه خودت گروه بزنی، کانال بزنی تو تلگرام، تو واتساپ و
محصولاتشون رو به فروش برسونی و پورسانت بگیری. اینجوری اصلا نیاز نیست سرمایه داشته باشی، فقط داری پورسانت میگیری، یعنی محصول اون شخص داره، تو فقط میفروشی، واسطه ای. اگه به عکاسی و فیلم برداری علاقه داری، اینم میتونه شغل خیلی خوبی برات باشه. اگه نورپردازی بلدی، میتونی کمک کنی به کسایی که تولید محتوا میکنن، بهشون پیام بدی، پیشنهاد بدی و کسب درآمد کنی. البته پول خیلی خوبی هم میگیرن برای هر یه ویدیویی که فیلم برداری میکنن، تو فقط باید دوربین خوب داشته باشی. اگه به گل و گیاه علاقه داری، میتونی پرورش گل و گیاه بدی، آموزشش رو بذاری تو فضای مجازی و کسب درآمد کنی و گلای خوشگلت هم بفروشی. اینم یه ایده خیلی خوبیه واسه کسایی که علاقه دارن به طبیعت و گل و گیاه و اینا. گزینه بعدی نگهداری از کودکان و سالمندانه که خب البته برای انجام این تو باید بری بیرون، اما برای کودکان کسایی هستن، مامانایی هستن که سر کار میرن، همسرشون سر کار میره یا اصلا مامان تنها هستن و واقعا بچهای 2 سال 3 سالشون رو نمیدونن به کی باید بسپارن. تو میتونی بهشون بگی بچه‌شون رو بیارن خونه شما و امن بودن خونت رو بهشون ثابت کنی، نشون بدی، یا اصلا براشون دوربین بذاری که خیالشون راحت باشه و قشنگ کسب درآمد کنی. چه کاری بهتر از این؟ اتفاقا خیلی بودن کنار کودک‌ها و سالمندان جذاب، بهت انرژی میده، مخصوصا اگه تنها هستی، از تنهایی هم در میای. فقط باید خیلی آدم مسئولیت پذیری باشی. اگه تو خودت میبینی این حجم از منظم بودن و مسئولیت پذیر بودن و حتما این کار رو انجام بده. گزینه بعدی این که کتاب‌های صوتی بسازی. خیلی از کتاب‌ها هستن که روانشناسی ان، مخصوصا خیلی طرفدار دارن. مثلا همین اثر مرکبو که من عاشقشم، واقعا وقت نمی‌کردم بشینم بخونم، اما موقعی که داشتم کار خونه انجام میدادم رفتم سرچ کردم تو تلگرام کتاب صوتی اثر مرکب و خیلی راحت گوش دادم. 2-3 روزه تموم شد و استفاده کردم. تو هم اگر صدای زیبایی داری، میتونی کتاب‌های صوتی درست کنی و به فروش برسونی. بگرد ببین کدوم کتابا خیلی پرفروش بودن و اونا رو درست کن. بازم فقط نیاز به یه گوشی داری، میتونی به صورت وایس توی تلگرام اینا رو آماده کنی، یا اصلا میتونی پادکست بسازی. نمیدونم شنیدین یا نه، اما این شغل خیلی جذابه. هتل یا پانسیون حیوانات. تو اگه عاشق حیوانات هستی، بهشون علاقه داری و بلدی ازشون نگهداری کنی، میتونی هتل یا پانسیونشون رو درست کنی. اگه نمیتونی سرمایه داشته باشی، همون خونه خودتو، اگر همسایه ها اذیت نمیشن، اتاق خواباش رو برداری و این کار رو انجام بدی. میتونی براشون دوربین بذاری، برای کسایی که خیلی حساسن رو حیواناتشون و کاملا دید داشته باشن به حیوانشون، خیالشون راحت باشه. البته میگم باید خیلی تمیز باشی، خیلی مسئولیت پذیر باشی و واقعا عاشق این کار باشی. و شاید بگی وای حیونا کثیفن. نه، کسی که میاد اینقدر هزینه میکنه واسه یه حیوانش، واسه پتش و میاد میذارتش تو پانسیون یا هتل، خب قطعا حیوانش حیوان تمیزی، خیالت راحت باشه. چون قیمتش هم من درآوردم شبی 751 تومن به بالا. حالا بستگی به امکاناتش داره، اینکه دوربین داشته باشی نداشته باشی، پتو توی اتاق VIP بذاری یا نه بین همدیگه کنار هم باشن پتا. همه اینا رو قیمتی که تو میدی تاثیر گذاره. میتونی برنامه‌های تفریحی داشته باشی برای کودکان. این نیاز به بیرون رفتن از خونه داره. مثلا مامانایی که خیلی درگیرن و جمع کنی، میتونی از تو مدرسه ها یا توی مهد کودکا پیدا کنی، باهاشون آشنا بشی، گروهایی بسازی، براشون برنامه‌های تفریحی بچینی و از هر کدومشون مبلغی بگیری و جدا از اون هزینه‌ای که براشون میره تقریبا نصفش میشه سود تو. البته در کنار این تو میتونی تور لیدری هم بکنی تو شهرهای جذاب. میتونی مشتری جذب کنی، مسافر جذب کنی و راهنماشون بشی، لیدرشون بشی و به شهرهای مختلف ببریشون. هر چند وقت یه بار میتونی شهرتو عوض کنی. غذا و سرویس رفت و برگشت و هتل یا اقامتگاه کلا با خودته و سود خیلی زیادی میکنی. مثلا اگر با اون هتل یا با اون اقامتگاه قرارداد ببندی، کلی میتونی درآمد کسب کنی. همین که صبحونه‌شون رو بدی، نهارشون رو بدی، شامشون رو بدی و این آماده سازی ها رو خودت بکنی یا یه آشپز کنارت باشه یا با یه آشپز قرارداد ببندی، از غذاها هم میتونی سود ببری. البته این نیاز به بیرون رفتن از خونه داره و تو اگر شخصی هستی که تنهایی و حوصله‌ات سر رفته، این یه گزینه خیلی خوب میتونه برات باشه. پیشنهاد بعدیم بهت اینه که مراسم رو دیزاین کنی. اگه تم هنری داری و اگر دیزاینری، حتی اگرم نیستی اما علاقه داری، میتونی آموزشاشو ببینی. میگم که به صورت رایگان آموزش همه چی توی یوتیوب هستش. میتونی آموزشاشو ببینی و بری مراسم رو دیزاین کنی و برای هر کدومش مبلغ قابل توجهی بگیری.
اینم زیاد نیاز به سرمایه نداری. مثلا تو میخوای یه تولد و آماده سازی کنی، پول پیش میگیری ازشون، بادکنک یا هر چیز دیگه میگیری. البته گرفتن جایگاه و اینا یک مقدار سرمایه میخواد که کم کم میتونی جیرش کنی و وسایلتو بیشتر بکنی. برای این دیزاین مراسم اگرم خواستی، ما خودمون یه سری وسیله داریم که به قبلا کار دیزاین رو انجام میدادیم و این وسایل رو الان میخوایم به فروش برسونیم. میتونی بهم پیام بدی، گذاشتم بپرسی تا بهت بگم چه جوریه. با قیمت خیلی مناسب میتونی تهیه‌شون کنی. گزینه بعدی گلاراییه که تو میتونی آموزشش رو ببینی یا شاید خودت به صورت ذاتی بلد باشی گلارایی کنی و کلی درآمد کسب کنی. میتونی بری گلا رو از بازار گل بخری که با خیلی هزینه کمتر اینا رو بتونی تهیه کنی، بتونی سود بیشتر کنی. چرا که نه، خیلی هم کار جذابیه، تو خونه میتونی انجام بدی. یا اینکه اگر تو مراسمشون میخوام برن، نهایتا تو چند تا مراسم در ماه میگیری، 4 تا 5 تا میگیری، یک روز دیگه میری انجام میدی و میای. حالا مطمئنم الان برات سوال پیش اومده که پانتا من خب کدوم این کارهایی که گفتی رو انجام بدم؟ ببین، تو باید علاقه و استعدادتو کشف کنی. کشف کردن علاقه و استعداد خیلی مهمه. تو اگر علاقه و استعدادتو پیدا کنی، خیلی سریعتر به پول میرسی و خیلی پولای بیشتری در میاری. یه سریا هستن 10 سال 20 سال یه شغلی رو انجام میدن ولی آخرش میگن وای مثلا علاقه من نقاشی بود، کاش میرفتم سراغ این. ببین، از وقتی سوشال مدیا ترند شده تو کشورمون، ترند که چه عرض کنم دیگه، همه توشیم، خب سالیان سال توشیم دیگه، کار کردن راحت شده. میدونی چرا؟ مثلا قدیم یه نفر عاشق موسیقی بود، میگفت من نمیتونم پول در بیارم اگه برم این رشته، پس مجبورم برم مهندس عمران بشم. درسته؟ یادتونه؟ الان دیگه تو هر شغلی داشته باشی، با این ایده‌ای که من بهت گفتم، از طریق فضای مجازی میتونی کسب درآمد کنی. مثلا شاید خود من اگه میرفتم یه شرکت میزدم اولش و فقط تو اون شرکت تلاش میکردم رشد کنم، هیچ وقت نمیتونستم انقدر درآمد داشته باشم که از طریق فضای مجازی، مخصوصا اینستاگرامم، تونستم کسب کنم. به خاطر همین تو ویدیوی بعدی میخوام بهت بگم که چجوری علاقه و استعداداتو کشف کنی. مطمئنم این ویدیو خیلی به دردت میخوره و همین الان هیجانشو داری که ویدیوی بعدی منو ببینی تا علاقه و استعدادتو کشف کنی. کلی رازای خفن گفتم که چجوری این کار انجام بدی و اگر روزی تو علاقت رو کشف کنی، به همه جا میرسی و با عشق پول در میاری، با خوشحالی پول در میاری، نه با خستگی و اینکه چندشت بشه از کار کردن. البته برات یه ویدیو هم راجع به تنبلی درست میکنم. اگه الان حال نداری کارایی که من میگم و انجام بدی، بهت میگم چی کار کنی که تنبلی رو بذاری کنار. ببین، من معمولا ویدیوامو از تو کامنت های شما انتخاب میکنم، ببینم چه سوالی رو بیشتر راجبش ویدیو میسازم. پس تو هم اگر سوالی تو ذهنت کامنت بذار که برم بخونم. و البته اگه تو هم یه ایده خیلی خوب بجز اینایی که گفتم برای کسب درآمد داری، حتما تو کامنت ها بذار که بقیه هم استفاده کنن. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودی. پس لطفا سابسکرایب کن، لایکم بکوب تا من انرژی بگیرم. بای.